ईरानी है ना कोई पाकिस्तानी है, सब हुसैनी है। और हुसैनिस्तान में इश्क की रमत है। توی ارباب دل من یا حسین غریب مادر، توی ارباب دل من یه گوشه چشم تو بسته واسه حل مشکل من. یه روزی میاد آقا جان که منم سگه تو باشم، پیشم و موقع مرگم زیر پد گذشته باشم. آخرش میاد یه روزی رو چشم قدم میذاری، میبریم تا کربلا و نمیذاریم تو خمار.